آروم، مواظب باش. شاه میر، یه لحظه تو اینجا وایسا باشه. آزرا، حال مونا خوب نیست، میتونی با هم بیای لطفا؟ کسی دیگه حاضر نیست با همون بیاد بیمارستان. دیوونه شدی شاه میر؟ نکنه میخوای منو بکشتن بدی؟ دیدی؟ لطفا با من بیا، من تنهام، نمیدونم چی کار باید بکنم. بریم. آخ وسایل بچه رو فراموش کردم، میشه لطفا بیاریش؟ بچه به دنیا میارم ولی تو مامانش میشی. بچه من تو رو مامان صدا میزنی. خوره زن حتی یه بچه تو آغوشت نیست. نه محبت شوهر، نه دلگرمی بچه. آروم باش مونا، آروم باش، چیزی نرسید، چیزی نمونده، چیزی نمونده، الان میرسه. شاه میر یه لحظه اینجا وایسا. ماشینو نگه دار. اما چرا آخه؟ میخوام یکم خرید کنم، ماشینو نگه دار لطفا. این دیوونه شده. شاه میر برو. تو دیوونه شدی؟ عقلتو از دست دادی؟ تو عقلتو از دست دادی. بچه منو کشتین، فکر کردین حالا باهاتون میام بیمارستان؟ ممنون که منو رسوندی. ای خدا. شاه میر برو دیگه، ولش کن، زود باش دیگه. ای خدا. آزرا، لباس بچه چقدر نرمه، نه؟ به قدری نرم و لطیفه که همش دلت میخواد برداری و لمسش کنی. میخوای یه جایی بشینیم و حرف بزنیم؟ تو ماشین دستشو گرفته بود و قربون صدقش میرفت، یه جوری که میشد همه ی غمهای عالم رو فراموش کرد. امروز چه اتفاقی افتاد؟ شاه میر حقمو به هم داد. گفت از این به بعد نفقمو میده، ولی همه ی محبتش به مونا میرسه. الان دیگه همه ی زندگیش مونا و بچهشه.
من هیچی ندارم. اونقدر زود عشقشو از دست دادم که هیچی نفهمیدم. از دست دادن عشق معلوم نمیشه، فقط تموم میشه. اگه اون روز شاه میر کتکم نمیزد، شاید چند روز دیگه منم همینطوری میرفتم بیمارستان و اون دستمو میگرفت، وسایل بچه رو مونا بر میداشت و میآورد. با شاه میر میرفتیم بیمارستان، مگه نه؟ مردا در مورد بچه هاشون منصف هستن، هرچی هم زنشون رو دوست نداشته باشن، بچه هاشون رو به یه اندازه دوست دارن، مگه نه؟ آره. پس شاه میر چرا بچه منو کشت؟ آزرا، چرا اینقدر به گذشته فکر میکنی و همش خودتو عذاب میدی؟ اون توقع داشت که من بهش دلداری بدم و دستشو بگیرم. میخواست با زنش برم بیمارستان. اما چرا من برم؟ چرا برم پیش بچه دومش؟ منم اونا رو وسط راه ولشون کردم. فکر میکرد باهاش میرم و دستش رو میگیرم، ولی من تنهاش گذاشتم. آزرا، اون مرده. راستش مرد خیلی تنها نمیمونه، یه همدرد پیدا میکنه. تو هم که تنها هستی. این قرص آرام بخشه، حتما یه دونشو قبل از غذا بخور، باشه؟ آرومت میکنه. اونقدر آروم میشم که با آرامش بخوابم و خیانت شاه میر و ظلم مونا رو فراموش کنم. آره، برای چند ساعت همه چیزو فراموش میکنی.